موتور تو کوچه اینجوری قفل کردن سارق نبره. یه سری تحرکات نظامی روش انجام میدم که دیگه این کارو نکنه. آقا تو هلو everybody، رسول رکاس هستم و خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. امروز اومدیم اتفاقاتی که فقط توی ایران میفته رو با هم ببینیم. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. قدم هرس نده، یه ناخون اینطوری فرش تا بزنش رو دکمه لایک، بزنش رو دکمه سابسکرایب. بریم سراغ ویدیو. تحریم ها اثر نکرد. ابتکار جوان ایرانی دنیا را لرزاند. کنفرانس سرانه 7+2 کنسل شد. پیرمردهای سامورایی به دنبال این جوان هستند. به نظرتان با این جوان قراره چه کنند؟ واقعا من نمیدونم قراره چه کنم، ولی میخوام بدونم اصلا مقاومت داره اون رنگ که بتونه این موتور رو ببره. نخیر. بچه وقتی میگم ما ایرانی ها خیلی تاپیم، این دوتا خانم الان نگاه کنید تو آسانسور گیر کرده. نخیر خاک بسرد. گیر کردیم. چرا عربه نمیکشی؟ خود دوستا یعنی این ویدیو رو باور کن من 5 بار یا 6 بار دیدم، هر دفعه هم میبینم خنده میگیره. کی بهت گفته اگه لپتاپ قدیمیه باید بندازیش رو؟ توی طرح تعویض ایسوس ایران میتونی لپتاپ قدیمی تو بدی و به جای سیمان تو سرت بکنن، چرا شیشه پیکان آوردی پایین؟ او بدبخت چه گناهی داشت شیشش آوردی پایین؟ میخوای لپتاپ تو بفروشی؟ خب بفروش. سیمان تو چشمات بکنم، او بدبخت چه گناهی داشته؟ چرا زورت به سر او رسیده؟ چی فرمودین؟ بچه این یکی ویدیو رو نگاه کنید، نحوه امداد رسانی تو ایران نگاه بکنید. سلام سامانه، آمبولانس اومده مریض نجات بده، افتاده توی جوب. بعدش هم آتش نشانی اومده آمبولانس رو نجات بده، خودش هم رفته توی باغچه. من نمیدونم اینجا کی میخواد کیو نجات بده. سلام. کی دیگه حالا باید بیا آتش نشانی رو نجات بده که نفر بعدی بیا دوباره اون رو نجات بده. اوضاع خیلی خرابه. نحوه ای که فروشندگان ایرانی باید لباسا بانوان بفروشن. نگاه کنید. دامن کتان به دلیل نداشتن مانکن دختر خودمون پوشیدیم، ولی تنخور و پاخورش عالی. از پشتم چاق داره. دیگه واقعا تنها کاری میتونه زدتیو بر بیا همینه، چون مانکنا رو من شنیدم گیر میدن، اما که گیر میده جمشو میکنه. خودشون که میتونن بپوشن. بزنم برای کی؟ برای وارث؟ وارث بخور برم مال دنیا. صلاح داری بزنی. آخه عزیز دلم، الهی دورت بگردم، چرا اینقدر دنیات کوچیکه که فکر میکنی همین قدره؟ چی شده داداش؟ داداش عشقم مریضه، اومدم واسش دعا کنم. انشالله خدا شفا بده. بله مرد. ای خواردو گای. من هیچ حرفی برای این قضیه ندارم. بریم بعدی. دوستان امروز براتون یه پرادا استثنایی آوردم. 2008 دوستان وای اونم افتاد. هر چی میبینین سری تقلید نکنید. اومد تبلیغ بکنه تبلیغ، هر چی میبینی اون اولی با چه چیزی پیاده شد. من ترسیدم. من خالق این پل هوایی رو پیدا کنم به جان خودم یه سری تحرکات نظامی روش انجام میدم که دیگه این کارو نکنه. آقا تو پارک پل هوایی زدی رو کجا؟ خداییش نگاه کن. شما اونو به من نشان بده. آهن اضافه آوردی مرد حساب، یه دوتا نیمکت اضافه بساز. چیه پل هوایی زدی کجا؟ وسیله نقلیه مگه میاد داخل؟ به خدا که من میگم اینه برای یه خیابونی یه جایی درست کردن، درست محاسبه نکردن، یه طوری شده اومدن گذاشتنش اونجا. اینا یه جا دیگه گن زدن که اومدن گذاشتنش اونجا. موتور تو کوچه اینجوری قفل کردن سارق نبره. بعدشون هم از لجش اومده لاستیک و زین و اون سیلند هر چی دم دستش بوده و تونسته برده. شاید هم حوصله داشته. چرا باک نورده؟ واقعا برای من جا سواله. چرا باک نورده؟ باک هم میتونسته ببره. اون که همه چیو باز کرده، چرا باک نورده؟ یه روزا موقع میری خرید یاد 6 نفر میفتی. شاه و پدر مادرش، آخوند خواهر مادرش.
واقعا دیگه اینقدر قیمتا ناجور شدن که اصلا روزانه هم وانمیستن، دیگه شدن ساعتی دقیقه‌ای. حیف چیکار می‌کنی؟ چی کتاب جدید خریدم میخوام بخونم. اسمش چیه؟ صدای پای است. چه کسی خواهد راست میگه ایدی چه وضعیه. حالا واقعا یعنی جدی تا آخرش پیتیکو داره. این شیرین بازی کدوم ناشره؟ وقتی شیفتر دندتون روی حالت درایوه و جاده داری میری، دور موتور رو که پر کردی دیگه دیدی اصلا دیگه راه نداره، دیگه رسید به خط قرمز، یهو این دی رو باید بیاری روی پارک، روی این قسمت. این پی مخفف حالت پروازه دیگه. من چی کار کنم داداش؟ یارو گفتش اینو پر کن، دی رو پر کن، بذار رو پی، میره حالت پرواز. گیری باکس چیزی نشد؟ گیری باکس که مون تو ربات کریم. خاک تو سرت. الان کجایی؟ الان تو آسمونای عربستانم داداش. عربستان؟ شیشه میزنی؟ نه بابا شیشه چیه؟ من این دکمه فرود رو پیدا نمی‌کردم، یکم اذیت کرد، اونو پیدا کردم. الان مشکل اصلی اینه که داداش فرودگاه آل مختوم به من اجازه فرود نمیده، من سوختم داره تموم میشه. من به بابات میگم شیشه میزنی. تو چی میزنی بابا؟ البرجك المراقبة في فرودگاه آل مختوم أنا سيارتك الفرودية الاضطرارية لا سوخت قبلتكم لا ربكم كل الظالمين الكافرون عذابي العظيم في خالدون أنا الغريب الشهيد لا. واقعا هرچی رو میبینید تو اینستاگرام باور نکنید. سری جدیدن بعضیا پیدا کردن واقعا یا ویدیوهای میبینن فکر میکنن درسته، میرن امتحانش میکنن. جناب اختری رئیس کمیته حمایت از مردم فلسطین فرمودی که کارگران یه بخشی از حقوقشونو بدن به مردم فلسطین. سالار ما مردم ایران یه چیز درست حسابی و ارزشمندی نداریم، فقط یه چیز داریم میگن یه 600 میلیون پولشه، اونا مونه هدیه میکنیم به هر کی که شما دلتون خواست. حالا جدی اونی که این حرف میزنه نمیگه یک کارگر بدبختی با 8 میلیون حقوق 9 میلیون حقوق از کجا اضافه آورده بده. جناب اختری تو که خودت حقوق 40-50 تومنه، تو خودت برو کمک بکن. چقدر من حرف تو رو میفهمم. الهی همه ویدیو یه طرف، فقط اون مادر بزرگی که او جان نشسته بود یه طرف. ایرانی‌ها یه دفعه بدون دلیل شروع میکنن خوشحالیم ها با این همه مشکلات. یعنی هر کی تو هر کشوری بود همهشون افسردگی گرفته بودن، ما همچنان خوشحالیم. وقتی میخواید برید دزدی یه جوری برید دزدی که به نمازتون ضربه نخوره. یعنی چی؟ مثلا میخواد بره دزدی از آن ساعت 6 بعد از ظهر، خونه هم خالیه، این 6 رو بکن 6 و نیم نمازتو بخون بعد برو دزدی. خدا موقع اذان همه دزدا همه عرق خورا همه رو میگه بیاید نمازتون رو بخون. بعد یکیشون خب با ما رفیقن دیگه، به من میگفت که این چه فایده‌ای داره. گفتم دزدی که به احترام خدا نیم ساعت دزدیشو بندازه عقب یه روزی عاقبت بخیر میشه. من اصلا کاری به هیچ کجای حرفش ندارم تمام جان. فقط حاج آقا شما چرا میشناسین؟ میگه با ما رفیقن. دوستا چرا با شما رفیقن؟ جدی شما بگین. شما بدون جاسوس. خوب بودش هم اینقدر سخت بود؟ اعصاب منو نیستم دیگه. واقعا یعنی با این کلیپش وضعیت تمام زن و شوهرهای بلاگی رو قشنگ به تصویر کشید. ای والله در خودی کلیپش همهشون وضعیتشون همینه. از اون سید بگی که یه سری ویدیوهاشو من تو یوتیوب دیدم تا دیگه بقیهشون همهشون همینطورین. خدایا من مشکلم قبلا خیلی 100 میلیون 4-5 سال پیش حل میشد، ندادی الان رفته رو 2 میلیارد. میخوای کجا بیاری الان؟ هر تام را بدبخت کردی رفت. راست میگه خدا آقا میخواه همون رو از حرف و گوشمون میکردیم میدادی. الان 2 میلیارد هم حل نمیشه. مشکلات ما تو روز بروز داره میره بالاتر. خدا زودتری فرجی بکن. هوا یه جوری انگار امشب میخواد سیل بیاد. واقعا بریم بنزین بزنیم. اخبار گفته امشب میخواد زلزله بیاد. خب پس بریم بنزین بزنیم.
حاجی پیاز چقدر گرون شده. نه بابا، خب پس بریم بنزین بزنیم دیگه. بهمون حمله کردن. بریم بنزین بزنیم. ما حمله کردیم. بریم بنزین بزنیم. خب الان بنزین زدی، بعدش که چی؟ بعدش که برنامه برا بعدش نداره. خب حالا چه کار کنیم؟ تنها کاری که دستمو برمیا همین موقع مشکلات و بارانا حداقل بریم بنزین بزنید. هیچ کار دیگه دستمو بر نمیاد که. خانواده ایرانی وقتی میرن توی خونه که میفهمن دستگاه فشارخون داره، نگاه همه به صف وایستادن، همه زدن بالا منتظرن تا نوبت جو بشه. صف نوایی بزرگ و کوچک واقعا همینطوریه. یعنی تو خونه مادر خدا بیامرزن که اونجا بودیم، یه وقتی میونیم مثلا یه مهمونی چیزی میومد، ما اون لحظه داشتیم فشار میگرفتیم، اونم میزد بالا که فشارشو بگیره. نوشته که لباتو کجا ژل زدی؟ برای بار 1000م من تو صورتم هیچ ژلی ندارم. اینو دیگه خسته شدم انقدر توضیح دادم. نچراله. Bismillah düzdür cavab da dəqiqədə gedirək dayırıqdına deyirək. دروغ تو روز روشن من نمیدونم چرا بعضیا همه رو گاب فرض میکنن، فکر میکنن خودشون دیگه یه کاری دارن میکنن هیچ که نفهمه. تو اینجات قلم کرده، اینجات قلم کرده، چجوری هیچ کار نکردی؟ نحوه راه رفتن توی حیات بارونی که کفشت خیس نشه. خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان. تا آموزش های بعدی خدا نگهدار. زیباجوی عزیزمون تزریق 50 cc ژل لب داشتن به صورت کاملا طبیعی. عزیزم قشنگ برگرد براشون. خیلی واقعا نگاه میخواین ژل بزنین، میخواین هر کاری بکنین، خواهش میکنم پیش دکتر متخصصی برین. دکتر متخصص قطعا اینقدر ژل بهتون نمیزنه. پیش اقدس خانم، پیش اکرم خانم نرین که یه آمپولی گرفتن دستشون به هر چی میخواین شما 15 cc هم بخواین براتون تزریق بکنن. با سلام، نگاه این هم یه نمونه دیگه. عزیز در خدمت زیباجوی محترممون هستیم. می‌خواسته خودشون براشون 10 cc فیلر لب بالا تزریق کردیم. همونطور که می‌بینید لب بالا به خوبی لیفت شده بدون اینکه ذره اردکی بشه و لبشون جلو بیاد. این تکنیک جدید کلینیک ما هستش به اسم اسافت چیکن. واقعا دارم میگم تو رو خدا پیش متخصص برین که حجم مناسب بزنین. اینجور چیزایی رو از نظر من پسرا این قلبای دوست نه، حالا شاید هم دوست داشته باشم من نمیدونم اصلا من چی کارم دارم خودم میندازم به سر. هر کار دوست دارین بکنین، فقط پیش اکرم خانم نرین. خب بچه این از این ویدیو لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادت نره. عشق منی تا اینجا اومدی لایکش هم بکن. تا ویدیوی بعدی بدرود. نه هوترتر خنده اونم داره میاد. سلام. همه قط نه من بیشتر قطع.